در روزهای اخیر شاه دخت نور پهلوی در گفتگویی با لیسا دفتری حضور پیدا کرد و صحبت‌های قابل توجهی رو خطاب به همنسلان خود و همینطور مردم ایران مطرح کرد. البته در میان حرف‌های او نکات نگران کننده هم درباره پدرش شاهزاده رضا پهلوی شنیده شد. در ادامه همراه کانال سکوت تاریخ باشید. فراموش نکنید با سابسکرایب کردن کانال و فعال کردن زنگوله جزو اولین نفراتی باشید که از ویدیوهای جدید ما با خبر میشید. شاه دخت نور پهلوی در ابتدای این مصاحبه از مادر بزرگش شهبانو فرح پهلوی یاد کرد و گفت مادر بزرگم سالها بار سنگین اندوه و رنج را بر دوش کشیده. او با از دست دادن فرزندانش با وقار روبرو شد، همسرش را از دست داد و حتی کشورش را. با این حال همیشه او را ستون استقامت خانواده می‌دانم. برای من او نماد روح زن ایرانی است و تماشای استقامتش همیشه الهام بخش بوده است. او در ادامه درباره پدرش گفت که رضا پهلوی در سنین جوانی مجبور به ترک وطن شد و می توانست زندگی کاملا متفاوتی را انتخاب کند. می توانست مثل هر جوان دیگری به دنبال یک زندگی عادی برود، اما با وجود فشارها و تهدیدهای متعدد تصمیم گرفت راه سخت‌تری را انتخاب کند و برای آزادی مردم ایران تلاش کند. برای همین انگار او همیشه در ایران زندگی می کند، چون تمام فکر و ذهنش آنجاست. نور پهلوی توضیح داد که در چنین فضایی به دنیا آمده و از کودکی آموخته به میراث فرهنگیش احترام بگذارد و همیشه ایران را در ذهن داشته باشد. او گفت با اینکه بسیاری به او توصیه کردند زندگی شخصیش را جدا از مسائل سیاسی پیش ببرد، اما به دلیل فعالیت‌های پدرش زندگی خصوصی خانوادهشان همیشه زیر ذره‌بین بوده و اگر وارد این مسیر نمی‌شدند، طبیعتاً فشار و تهدیدی هم وجود نداشت. او تاکید کرد که تلاش کرده بین زندگی شخصی و مسائل سیاسی تعادل ایجاد کند. درس خوانده و کار کرده، اما همواره به پدر و مادر بزرگش نزدیک بوده و آنها را نماد قدرت و استقامت می‌داند. به گفته او از آنها درباره ایران بسیار آموخته و به رویای آنها برای آینده ایران عمیقاً وابسته شده است. شاه دخت نور گفت پس از اعتراضات گسترده مربوط به مهسا امینی بیش از قبل به جوانان داخل ایران احساس نزدیکی پیدا کرده و گفته آنها می توانستند مثل من در آزادی زندگی کنند. آنها برای من مثل خواهر و برادر هستند. آنها شجاعند و لیاقت آزادی هایی را دارند که برای من عادی بوده است. او از خاطرات کودکیش گفت. از اشک‌هایی که در چشمان مادر بزرگش دیده و روایت‌هایی که از سفرهای مختلف به شهرها و روستاهای ایران شنیده بود. روایت‌هایی از فرهنگ متنوع و زیبای ایرانی. همچنین درباره پدرش گفت که عشق عمیقی به طبیعت ایران دارد و وقتی خبر تخریب محیط زیست و منابع طبیعی را میشنود به شدت ناراحت میشود. زیرا کشوری را که ترک کرده امروز با ایرانی که آرزوی بازگشت به آن را دارد بسیار متفاوت شده است. در بخش دیگری از مصاحبه از نور پهلوی درباره تهدیدها و ترس سوال شد. او گفت در خانواده‌ای بزرگ شده که همیشه سطحی از خطر وجود داشته و به خاطر فعالیت‌های پدرش بارها تهدیدهای امنیتی جدی را تجربه کرده‌اند و در این مورد گفته در کودکی ما بارها ماموران FBI به دلیل تهدیدهای امنیتی به خانه‌مان آمدند. امروز هم تهدیدهای آنلاین بسیار گسترده است. او نقل کرد که پدرش همیشه میگوید این تهدیدها حتی قابل مقایسه با رنجی که مردم داخل ایران روزانه تحمل می‌کنند نیست. نور پهلوی تاکید کرد
چیزی که بیش از همه او را نگران می‌کند، نفوذ مامورانی است که خود را به عنوان حامیان جریان مخالف معرفی می‌کنند تا میان مردم اختلاف بیندازند. او هشدار داد که مردم باید اخبار مربوط به او و پدرش را فقط از صفحات رسمی دنبال کنند و به نمونه‌ای اشاره کرد که فردی با نام او حساب جعلی ساخته و از مردم برای محیط زیست درخواست پول کرده بود. به گفته او این گونه اقدامات برای تخریب وجهه خانواده‌اش طراحی شده است. نور پهلوی ادامه داد که به طور طبیعی علاقه‌ای به فعالیت در شبکه‌های اجتماعی نداشته، اما برای مقابله با سوء استفاده‌ها مجبور به حضور در این فضا شده است. او همچنین تاکید کرد هدف اصلیشان برقراری ارتباط واقعی با مردم داخل کشور است و نقش شبکه‌های اجتماعی در این مسیر بسیار کلیدی است. به گفته او بسیاری از افرادی که خارج از ایران درباره ایران نظر می‌دهند هنوز تفاوت ملت و حکومت را درک نکردند. او مردم ایران را مظلوم‌ترین مردم دانست و گفت این حکومت نماینده آنها نیست، بلکه از آنها می‌ترسد. او از سیاستمداران خارجی خواست که صدای واقعی مردم ایران را بشنوند. نور پهلوی گفت اعتراضات مردم ایران در ذات خود مسالمت‌آمیز بوده، اما پاسخ حکومت چیزی جز بازداشت، شکنجه و اعدام نبوده است. او تاکید کرد مردم ایران تنها آزادی می‌خواهند و در ادامه از تفاوت‌های زندگی آزاد در خارج از ایران با محدودیت‌های موجود در داخل کشور گفت. از آزادی دین و عقیده، حقوق زنان و حتی محدودیت‌های مربوط به نگهداری حیوانات خانگی در ایران انتقاد کرد و این شرایط را عجیب و غیرقابل باور دانست. شاهدخت نور بیان کرد با وجود هجمه‌ها و حملات زیاد علیه خودش هر روز به خود یادآوری می‌کند که از مسیری اشتباه دفاع نمی‌کند، بلکه از حقوق اولیه مردم ایران حمایت می‌کند و این مسئله را فراتر از سیاست می‌داند. او گفت این مخالفت‌ها باعث تغییر عقایدش نخواهد شد. در پاسخ به این سوال که آیا تا به حال به کنار گذاشتن همه چیز فکر کرده، صریحاً گفت هرگز، بلکه امروز بیش از هر زمان دیگری خود را به مردم ایران متحد می‌داند و احساس می‌کند به تحقق هدف نزدیکتر شده‌اند. او گفت آرزویش بازگشت پدر و مادر بزرگش به ایران بدون توجه به مقام و موقعیت است و در پایان گفت منبع قدرتش برای ادامه راه پدر و مادر بزرگش هستند و باور دارد ادامه دادن به تغییر منجر می شود. به گفته او حکومت ایران با تامین مالی گروه‌های تروریستی و ماشین تبلیغاتی خود نقش مخربی در منطقه و جهان ایفا می کند. او به اپلیکیشنی اشاره کرد که برای ارتباط مردم داخل ایران با جریان‌های برون‌مرزی طراحی شده و از آن برای اتحاد ایرانیان یاد کرد. در پایان نور پهلوی پیامی مستقیم به مردم ایران داد و گفت مردم باید آگاه باشند، گفتگو کنند، سوال بپرسند و بی‌تفاوت نباشند. او تأکید کرد سکوت قشر آگاه جامعه یکی از دلایل تداوم شرایط فعلی است. از ایرانیان خارج از کشور هم خواست نقش خود را دست کم نگیرند. از شما که تا پایان همراه ما بودین تشکر میکنم. اگر از این نوع محتوا خوشتون اومده حتما ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو برای ما بنویسید و با سابسکرایب کردن کانال و فعال کردن زنگوله از ویدیوهای آینده ما باخبر شید.